عذر میخواهم جوانی ده بعضا خطا میکنیم. حالت رسیده است که رئیس محترم بهترین رئیس ما رو که این خیل محفل ها را تشکیل کرد روی صحنه بخوانیم. و سخن به رئیس محترم. حب الوطن شمال ها فیض آباد، حب الوطن گلال ها فیض آباد. در هر قدم غزال چشم دیدم، حب الوطن غزال ها فیض آباد. عرض و سپاس و مینداری به پایان به استاد سخن، به شخصیت برجسته ملت، به چهره بلند فرهنگی استاد شیرین سخن و شهردار بازار صابر که امروز آرمان ها و مقصد های اینه که این مردم شریف فیض آباد عزیز را پیاده گرداند. اگرچند این مردم این سرزمین دیر باز انتظار این دیدار و این محفل و این صحبت شیرین استاد بودند. در همین حالت قدم مبارک یکایک شما مهمانان عزیز را در پرتو قدم های مبارک استاد بار دیگر به فیض آباد عزیز خیر مقدم خوش آمدید میگویم. نوری دیده تاج سر